سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. طی 2 سال گذشته در مورد ارزهای دیجیتال و رمز ارزها مطالبی رو در قالب توییت و استوری خدمت شما عرض کردیم، ولی خب اون لحظه موعود فرا رسیدش و با اعلام بانک مرکزی امریکا فدرال رزرو که از دوشنبه این هفته سیستم فدنا رو به هر حال راه اندازی کردن، دنیا وارد عرصه دیگه ای میشه. این شلوغ بازیایی که داریم میبینین دلار داره از عرصه جهانی حذف میشه و دنیا داره به سمت ارزهای محلی تغییر پیدا میکنه و انحصار دلار شکست یک مش خزعبلی هستش که در قالب ایدئولوژی به خورد خیلی از کشورها میدن که مثلا سلطه امریکا رو در این سناریو بشکنن، ولی بازی جور دیگه ای هست. دنیا داره عملا به سمت کنترل بیشتر میره و یکی از ابزارهای کنترلش همین رمز ارزها هستن. در داخل ایران هم طی 1 سال گذشته این روند شروع شد و یکی از معضلاتی که پیش روی مردم ایران در آینده خواهد بود مقابله با چنین سیستم کنترلی هستش که میتونن در آینده بشر رو به راحتی از خیلی از امورها محروم کنن. اتفاقا در اسفند امسال هم قرار بود حقوق معلمان و بازنشستگان رو به واسطه رمز ارزها پرداخت کنن، چون سیستم رمز ارز از بهمن ماه عملا آماده شد و با سفر رئیس بانک مرکزی روسیه به ایران قرار بود این سیستم عملی بشه، ولی خب به خاطر یک سری از مسائلی که کماکان برای من در حاله از ابهام هست این اتفاق نیفتاد. ولی خب باید ببینیم مثلا فلسفه رمز ارز چیه؟ چرا با میگوییم رمز ارزها بده؟ مگه چه اتفاقی قراره پشتش بیفته؟ ببینید، در ویدیو قبلی در مورد رمز ارز صحبت کردیم و تفاوتش رو با ارز دیجیتال خدمتتون عرض کردم. ببین، ارز دیجیتال ارز پولی هستش که مثلا الان در کارت‌های بانکی شما هستش و به سیستم بلاک چین نیستش و به واسطه پولی که شما در بانک دارید بانک به شما اعتبار میده و در این بانک ها هیچ گونه کنترلی ندارن که شما این پول رو کجا خرج کنید. یعنی در هر سیستمی که این به دستگاه‌های مثلا در ایران شتاب متصل باشه یا در خارج از ایران به سیستم ویزا و یا مسترکارد متصل باشه شما میتونید خرید کنید. ولی رمز ارزها عملا یک پولی هستش، سرمایه است که بر اساس سیستم بلاک چین تولید میشه و شخصا اعتقاد دارم این یک اعتبار هست و پول نیست و سیستمی که عملا در چین این روزها داریم میبینید به واسطه رمز ارزها ایجاد خواهند کرد. حالا قبل از اینکه بیشتر توضیح بدم میخواستم نظر یک کارشناس رو در مورد رمز ارزها بدونیم که مخالف سیستم رمز ارزها هستن. به هر صورت الان خیلی از اعضای جمهوری خواه مخالف ایجاد رمز ارزها هستن. فرماندار فلوریدا هم در این مورد صحبت کرد، ولی میخوام یه مختصری بدونیم که چه اتفاقی قراره با ایجاد رمز ارزها در داخل کشورها رخ بده. من این ویدیو رو برای شما پلی میکنم و میخوایم ببینیم که نظر این کارشناسی حالا در موردش بیشتر توضیح میده. I have no control over my life. But it seems like this could be a way to affect the same outcome without a vote. So, Tucker, one of the bedrocks of freedom is freedom to do financial transactions, including privately, or freedom to do where you want to do and wherever you want to do. And unfortunately, as the financial system has become more and more digital, you see more and more not only invasive surveillance, but more and more controls. You referred to Canada, perfect example. And the reality, as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us. And CBDCs, central bank digital currencies, and vaccine passports or digital IDs are sort of the last shutting of the gate. It's hard for many people to imagine the risks here because we're so used to living with financial transaction freedom, and we don't understand that when this gate closes on us, we literally will be sitting in a system where the central banks believe that our assets belong to them and they can dictate where we can spend money and what we can spend money on. The important thing to understand is central bank digital currencies are not currencies. It's a financial transaction control grid, and it gives the ability for the central bankers, and they've said this publicly, the ability to not only set the rules centrally, but enforce the rules centrally. If you don't behave, you can have your money turned off. I think
it's very hard for people who've grown up and enjoyed Western liberty and human liberty to imagine literally that we're going into a system where literally our homes, our cars, our communities become digital concentration camps. So if you've enjoyed liberty, it's very hard to perceive this iceberg before you hit it. And that's why it's so important. خب ببینید عملا در 1 دقیقه کلیت بازی رو برای شما توصیف کرد. ببینید شما وقتی یه $100 داشته باشین یا یک تراول چک داشته باشین، دولت ها هیچ نظارتی برای بر روی خرج کردن پول شما ندارن، ولی خب با ایجاد رمز ارزها عملا این قدرت گرفته میشه و رمز ارزها به طور هوشمند میتوانن هر زمانی که دولت ها بخوان کار نکنن و مسیر مشخصی رو به صاحبان اعتبار بدهن. یعنی شما فقط میتونید با رمزارز خرید امرار معاش کنید و اگر بخواید تغییر بر صورت معامله بدهید، مثلا رمز ارز رو تبدیل کنید به یک کالای دیگه، باید خیلی کمیسیون بدید و در بعضی مواقع امکان پذیر نیست. سیستم فدناو که فدرال رزرو اعلام کرده احتمالاً در آینده به خیلی از مردم امریکا یک فرصت محدودی میره برای بر صورت واگذاری کش ها و آوردن کش ها و تبدیلشون به سیستم رمز ارز. چنین چیزی رو در قبلا هم تست کردن، به حال دیدیم که با ایجاد کد رهگیری برای کسانی که واکسیناسیون کرده بودن عملا کنترل داشتن و یک مجموعه الگوریتمی رو از سال 2020 استارت زدن که رمز ارزها هم یکی از ابزارهای رسیدن به این کنترلی هستش که در سال 2025 وارد فاز دومش میشه. به هر صورت تنها راهی که بشود از این به حال استعمار نوین جلوگیری کنه اینه که مردم آگاه باشن و سعی کنن بازی این الگوریتم رو به هم بریزن. ولی خب به هر صورت من در ایران هیچ امیدواری ندارم نسبت به این قضیه، چون واقعیت اینه که رسانه‌ای نیست در این مورد توضیح بده و اکثر رسانه‌ها درگیر مسائل عوام پسندی مثل حجاب و رفتن و مردن خامنه‌ای و داستان‌های چنین قضیه‌ای هستن و در پشت این قضیه الگوریتم‌هایی هستش که در ایران هم اجرا میشه. به هر حال ایران یکی از اولین کشورهایی هستش که به عنوان موش آزمایشگاهی مجمع جهانی اقتصاد به حال قرار گرفته. دیدیم که چند ماه پیش اعلام کردن که ما میدانیم هر ایرانی از کجا نان میخره و تعداد نانهایی که ایرانی‌ها میخرن و این یک پالسی بودش برای اینکه این سیستم در ایران راه اندازی شد و الان هم به واسطه دروغ‌هایی که در مورد حجاب میگوین خانم‌های بدحجاب رو کارت‌های اعتباریشون رو مسدود میکنین، کارت ملیشون رو مسدود میکنین و عملاً به واسطه این دارن اون بودجه دوربین هایی رو که قراره بر رفتار مردم بر صورت نظارت داشته باشه رو وارد میکنن. سیستمی که به واسطه ماسک، یعنی به من و شما اول کرونا اگه یادتون باشه گفتن ماسک هیچ تأثیری نداره، ولی به خاطر اینکه این دوربین ها رو نظارت کنن و بدونن اگر افراد پوششی روی صورتشون داشتن میتونن رهگیری کنن، ماسک رو برای مدتی اجباری کردن. و هر صورت یه سری الگوریتم ها بودش که کرونا مثل یک پیشفرضی بود براش تعیین شد و هر تایمی که جلو میریم داستان‌های دیگه‌ای هستش اتفاق میفته که برسن به یک الگوریتم ثابت که بتونن اون رو پیاده سازی کنن. به هر صورت خطا آزمون‌هایی که در این الگوریتم رخ میده باعث بشه که خیلی از مردم مشکلات بر بخورن، ولی خب خط و مشی مشخصه. برای همین این برنامه رو ساختم که در مورد این مسئله توضیح بدم. خیلی سوال کرده بودن و خیلی در مورد ترید کردن گفتم واقعا من هیچ وقت تو زندگی خودم این کار رو نکردم و توصیه هم نمی‌کنم. در این دنیایی که دارن به ما ارائه میکنن سعی میکنن شغل‌های من و شما رو بگیرن و تخصصایی که ما میتونیم به راحتی پول در بیاریم از اون گرفته بشه، شغل‌ها یواش یواش محدود میشه و ما رو مشغول میکنن به هر حال با شغل‌هایی که به واسطه هوش مصنوعی و اقتصاد دیجیتال هست و هر زمانی که اراده کنن ناخودآگاه اون دریچه‌ها رو میبندن. به هر صورت کسی که کشاورزی میکنه، کسی که دامداری میکنه، کسی که مکانیک، به هر صورت اینها توانایی دارن در هر زمانی که اراده کنن پول در بیارن. یعنی به عنوان یک آدم فنی و متخصص میتوانن هر زمانی که اراده کنن پول در بیارن. ولی یک کسی مثل بلاگر و افرادی که تحت اینترنت تجارت میکنن هر زمانی که این سیستم بخواد این تجارت رو قطع میکنه و افراد رو وابسته به خودش میکنه.